بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب خدمت شما اساتید، میهمانان و بینندگان عزیز و محترم. بنده امیرحسین نبی‌زاده هستم، 14 سال دارم و از مشهد مقدس خدمتتون رسیدم. الان حامد میپرسه که درسات چطوره؟ آره درس الان تعطیل بازی تفریح. ما اصلا امروز چیزی نمیگیم، من همه چیزی نمیگیم. نه نمیشه. نه فقط آقای ابوالقاسمی. نه جدی میگیم. شیرینی جمعمون شما نمیدونم اصلا نمیشه. هرچی استاد ابوالقاسمی بگه ما میگیم. آره بعد از ایشون تو چیکار کردی؟ تو فقط با حامد مخالفت کن کاری نه اصلا امروز با شما این هی خدا اگه گفتی مردی چرا گردن کلفتی. نه خوش آمد دیگه. بعدم میگم چرا. باش بخون امیرحسین جان. بسم الله الرحمن الرحیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الله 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 الله. واعلموا أن فيكم رسول الله. الله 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 ما شاء الله. يا سلام الله الله سلم. يا سلام سلم. يا سلام سلم. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. الله الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اهو كده بقى. أولئك هم الراشدون. الله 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 ما شاء الله. فضلا من الله ونعمة. اللهم زد علينا من فضلك ونعمك يا رب. والله عليم حكيم. احسن صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. احسنت بارك الله. حالا تشکیل اگه 10 تا قاری تهرانی جا باشن، حامد جان گوشاتو بگیر داداش. 10 تا هم مشهدی بگی کی میخونه؟ میگه مو. این یکی میره کنار. بعد میگه حالا کی میخونه؟ باز دوم میگه مو. اینم میره کنار. الان کی بخونه؟ باز میگه مو. تا این 10 تا تموم نشن نوبت تهرانی ها نمیرسه. حامد جان چی نگی، فقط گوش کن. یه بچه تهرانی مظلومه دیگه. آره دیگه. خدا جانم آقا موزری این آیه‌ای که خوندن گواهی رشده. یه گواهی رشد جسمی داریم، میگن که فاذا دفعتم الیهم فادفعوا فان آنستم منهم رشدا فادفعوا الیهم اموالهم. یه گواهی رشد طرف مثلا چند سالش بشه بتونه مالش رو به دستش بده، میشه گواهی رشد. یه گواهی رشد داریم، این آیه است. این گواهی رشد آدمه. حبب الیکم الایمان و زینه فی قلوبکم.
ایمان رو دوست داشته باشه، امیرالمؤمنین رو دوست داشته باشه، امام مجتبی رو دوست داشته باشه و زینه فی قلوبکم، همچین تو دلش قنج بره، از اون ور کره الیکم الکفر و الفسوق و العصیان، از هر چی دشمن امیرالمؤمنین بدش بیاد، این تو دلش از بدیها بدش بیاد، از فسق و عصیان بدش بیاد. اینجاست خدا میگه حالا شد رشد، این بهت گواهی رشد میدم، اولئک هم الراشدون. احسن. تو الان دیگه به رشد رسیدی. احسن. این گواهی رشد خداست. دم احسنت. شما گرم. احسنت. چقدر بجا، چقدر بجا. کجا رو امیر حسین دیگه حفظی با هم بخونیم؟ سوره مریم. از اول سوره مریم. نه از قال رب اجعلنی آیه. بخون. قال چی؟ قال رب اجعلنی آیه. بسم الله. قال آیاتک. بسم الله الرحمن الرحیم. قال رب اجعل لي آیه. حسنین ادامهش بخون. با این تو قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. الله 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 الله. فخرج على قومه من المحراب. فخرج على قومه من المحراب. أستاذ فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. الله امیر حسین حالا تو بخون. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. الله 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 الله. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا
سويا الله قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا موضوع ایشون نه میگم خوب شد امیر حسین اومد آقایون بخونن. آقا چند تا بسم الله بخونیم. بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم. آقای قاسمیان بسم الله الرحمن الرحیم. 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 دست نمیزنیم آقا. براش. آقای روزری جان حکایت کار با 5 نفر شبیه یه لطیفه است. 3 نفر رفتن راه آهن، یه خود دیر شده بود، قطار راه افتاده بود، دویدن دنبال قطار، 2 تاشون پریدن بالا. شما که نبودید. بعد دیدن که یکیشون واسه داره میخنده. خودشون راوی هست حتما یکی از آره. گفتن تو به چی میخندی؟ گفت والا اون 2 تا آمدن بدرقه من پر شدن پریدن بالا، من موندم. حالا این بچه اومده اینجا قرآن بخونه، ما 5 تا 5 نفر به 1 نفر نمیذاریم بخونه. نه جالبه حاج احمد میگه امیر حسین حسنین میخونه، بعد حامد میخونه، ولی خیلی خوبه. خب بخونین اگه دوست دارین. بازم بخونین. بخون آقا بخون. حسن. صدق الله العلی آقای حسنه بله. بسم الله به این قشنگی تو این روز زیبا همه چی قشنگ. حسن خب سلام الله. حسن اینکه 2 تا هستن. آره دو تا اینکه 2 هستن. تا هستن. به بهترین شکل ما میتونیم الان بسم الله الرحمن الرحیم رو هدیه کنیم به امام حسن مصطفی. عالی خوبه؟ عالی. آره باشه حرفی نیست. یه سهمیه هم به امیر حسین بدید. اون بابا سوار قطاره دیگه. حالا نه به وقت شما به امیر حسین اشاره کنی، امیر حسین هم بخونه. رست. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یا رحمان امیر الرحیم. حسین. امیر حسین. بسم الله یا سلام. الرحمن سلم. الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم
شما بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم امیر حسین بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر يا سلام فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله